Hello everyone, how are you? How is it going? چه حال دارین؟ How is life treating you? زندگی چطور میگذره؟ I hope it's going well. امیدوار هستم زندگیتان خوب بگذره. And benefit from our online English program from Arzo. و امیدوار هستم که از برنامه انگلیسی ما از طریق تلویزیون جهانی مستفید شوین. Welcome back to one of our English lessons from Arzo TV. خوش آمدین یک بار دیگر به یکی از درس‌های دیگر از تلویزیون جهانی آرزو و آموزشگاه انگلیسی بشیری. In previous lesson, I've talked about clauses. That clause is divided into many parts. We had subordinating clause and we had main clause. You learned that subordinating clause is divided into many other parts. We have subordinating clause in adjective, for example, adverb subordinating clause, adjective subordinating clause, noun subordinating clause. So in today's lesson, we're going to continue the types of clauses I've told you before. So today, we're going to talk about adverb clause of contrast. امروز راجع به adverb clause of contrast گپ می‌زنیم. یعنی قید قضیه تفاوت. Adverb clause of contrast. Contrast یعنی تفاوت معنا میده. When we're talking about differences, زمانی که ما درباره تفاوت ها گپ میزنیم. For example, one part of the sentence is in a different condition. یک قسمت جمله در یک شرط یا شرایط کاملا متفاوت قرار داره. The other part of the sentence is in other different condition. قسمت دیگر جمله در تفاوت دیگر قرار داره. So today we're going to specifically, concisely and briefly talk about adverb clause of contrast. بنابراین امروز مشخصاً به طور فشرده راجع به قید قضیه تفاوت گپ میزنیم. قبل از اینکه بالای ساختار بریم، بالای انواعش بریم که چگونه بفهمیم، بعضی از مثالات دری میگم. مثلا با وجودی که شما غریب هستین، با آن هم به مردم غریب کمک میکنین. این جمله را ما از طریق adverb clause of contrast بیان میکنیم. یا هرچند که مردم افغانستان رنج و زحمت یا درد زیاد دیدن، با آن هم آنها صبور هستند. یعنی یک حالت جمله با دیگر حالت جمله بسیار تفاوت میکنه. از یک سو مشکل داره، از یک سو با این حالت قرار داره. و یکی با وجودی که شما دوستم هستین، با آن هم شما برای من دروغ میگن. So it's a difference. ای یک تفاوت است. چطور باید بیان کنیم؟ We should learn adverb clause of contrast. یا مردم با وجود فقر و تحصیلات ادامه میدهند. مردم با وجود فقر و تحصیلات ادامه بدهند. چطور این جمله را بگوییم؟ adverb clause of contrast. یا این که من یک استاد انگلیسی هستم در حالی که شما استاد پشتو هستین. یک تفاوت است. من استاد انگلیسی هستم اما شما استاد پشتو هستین. افغانستان در قلب آسیا موقعیت داره در حالی که یک کشور دیگر در قلب آسیا موقعیت نداره. یعنی چطور درباره تفاوت ها گپ بزنیم؟ افغانستان یک کشور کوهستانی است در حالی که یک کشور دیگر در کشور رگزار است. یعنی درباره تفاوت ها گپ میزنیم. So adverb clause of contrast تعریفش میشه talks گپ میزنه about در مورد contrasts درباره تفاوت ها گپ میزنه about contrasts. So how to know adverb clause of contrast؟ قید قضیه تفاوت چطور بفهمیم؟ There are specific conjunctional words that represent we have adverb clause of contrast in a sentence. کلمات مشخص ربطی در لسان انگلیسی وجود داره که نمایندگی میکنه که در جمله ما قید قضیه تفاوت داریم. کدام از این کلمات؟ بیاین که ببینیم.
شروع میکنیم از though. although. although. even though. despite. despite. in spite of. while. were us. whereas. These are called adverb clause of contrast. این کلمات به نام کلمات ربطی که نمایندگی از adverb clause of contrast میکنه یاد میکنه. معناهایشان چی هستند؟ though معناش میشه اگرچی. اگرچی. although, even though تمام اینا یک معنا میده با وجود که. با وجود که. though اگرچی. although اگرچی. even though با وجود که یا اگرچی. despite میشه با وجوده. با وجوده. in spite هم in spite of هم میشه با وجوده. while معناش میشه در حال که. whereas هم میشه در حال که. while and whereas هر دوش یک معنا دارن در حال که. in spite of despite معناش یکی است با وجوده. با وجوده. even though, although, though معناش میگه اگرچی میشه اگرچی یا با وجوده که. We use these conjunctional words as adverb clause of contrast. به عنوان adverb clause of contrast استفاده میکنیم. So what are the differences between these words? تفاوت ها میان این کلمات چی ها هستند؟ شروع میکنیم از این سه کلمه. First of all, you should know the formula though, although, and even though plus clause. زمانی که شما این سه کلمه را استفاده میکنین بعد از این سه کلمه باید clause باشه. What is clause? clause چی است؟ clause is a subject and a predicate. clause یک فاعل و predicate است. یعنی clause باید دارای فاعل و فعل باشه. او را clause میگه. clause چی است؟ این را باید داشته باشین. Group of words which has subject and predicate. clause مجموعی از کلمات هستند که دارای فاعل و خبر باشه. پس clause مثلا do, although, even though بعد از این باید چی باشه؟ subject باشه، بعد از او verb باشه، بعد از او هر زمانی که میخواین باشه. میتونین با زمان آینده باشه، زمان گذشته باشه، زمان جاری باشه و غیره. So clause. Despite and spite of با وجود plus phrase. بعد از این باید چی باشه؟ عبارت باشه. phrase یعنی عبارت. A noun can be a phrase. یک اسم میتونه یک عبارت باشه. You can use a gerund. میتونین یک gerund استفاده کنین. مثلا در صورتی که شما این استفاده میکنین do بعد از این باید فاعل باشه باز فعل باشه. مثلا do I have money. با وجودی که ما پیسه دارم. Although we are students. با وجودی که ما شاگردان هستیم. Even though you were at the party. با وجودی که شما در محفل بودین. یعنی این سه کلمه را که استفاده میکنیم بعد این سه کلمه باید زمان باشه. یک جمله با چی باشه؟ با subject I would appreciate دیگه فعل باشه. اما در صورتی که despite یا in spite of استفاده میکنین مستقیم باید phrase باشه. phrase یعنی عبارت. یعنی چی؟ اسم باشه. gerund باشه. مثلا تو گفتن نمیتونی despite I have money. It's wrong. باید بگویی که despite poverty با وجود فقر. despite poverty با وجود فقر. in spite of friendship با وجود دوستی. یعنی تو نمیگی که in spite بعد از subject بعد از despite and spite of مستقیم gerund باشه. خب اینا چی میکنن؟ درباره تفاوت ها گپ میزنه. بیاین که اول از شروع کنیم. Though. You can use though at any part of the sentence. though را هم میتونید در هر قسمت جمله استفاده کنین. Though can be used at the beginning در آغاز, at the middle در وسط, and also at the end of the sentence. میتونه در پایان جمله استفاده شود. They can end your sentence. میتونه جمله تونه پایان ببخشه. میتونه شروع کنه. خب فرمولش دیدین do, although, even though بعد از اون subject استفاده میکنیم. The I have فرمولش نوشته میکنیم subject plus مثلا زمان also plus complement.
نوشته میکنیم مثلا the بعد از او subject I فعل ما I have complement the I have many. با وجودی که ما پیسه دارم the I have many با وجودی که ما پیسه دارم باز plus subject plus verb plus complement میتونین فرمولتان ادامه بدین. the I have many با وجودی که پیسه دارم اینجا میتونین منفی بگوین و یا هر جمله که باشه. پس ایره منفی زمان حال ساده استفاده میکنیم. مثلا منفی زمان حال ساده does و do و بعد از اون not میشه. do I have money با وجودی که ما پیسه دارم با subject داریم اینجا ببینین I don't فعل ما I don't buy complement ما a car. ببینین though I have money با وجودی که ما پیسه دارم I don't buy a car ما یک موتر نمیخرم. though is used to show the difference between I have money I don't buy a car. این کلمه though استفاده میشه تا ای که contrast تفاوت ما پیسه دارم ما موتر نمیخرم بیان کنه. فرق بین ازی چی است؟ فرق بین ازی است که ما پیسه دارم موتر نمیخرم. اگه توی رو به تنهایی بگم من پیسه دارم موتر نمیخورم این نظر به علمی غلط میشه. باید کلمات رو استفاده کنیم که جملات ما رو مثل هم وصل کنه هم مربوط قضیه میشه. چقدر عالی تر میشه که ما بگوییم با وجودی که من پیسه دارم با آن هم موتر نمیخرم. اینمی جمله علمیش باید ذا استفاده کنیم. میتونیم به جای though از although استفاده کنیم. although با وجودی که I have money I don't buy a car با وجودی که من پیسه دارم موتر نمیخرم. میتونیم از even though استفاده کنیم. even though با وجودی که I have money I don't buy a car. even though the difference تفاوتشون even though shows a stronger feeling than although and though. even though احساس قویتر را نسبت به although و do نشان میده. یعنی در صورتی که ما بگوییم که even though I'm an English teacher I teach dairy با وجودی که ما یک استاد انگلیسی هستم دری تدریس میکنم. یعنی احساس قویتر. even though you are my friend با وجودی که شما دوستم هستین you did not come to the party شما در محفل نامدین. یعنی فرمول اینجا به خاطر نوشته کردم که یگان تا مثلا کلازا رو نمیفهمه زمانا رو نمیفهمه حداقل می جمله بندی این کلماتی که امروز ما درس میتیم بفهمه. در صورت غیر از او وقتی ما کلاس درس میتیم شاگردا باید به خاطر یاد گرفتن کلاس زمانا رو بفهمه پارس و اسپیچ بفهمه که بسیار ساده بفهمه که کلاس یعنی چی. خب یک جمله دیگه نوشته میکنیم even though با وجودی که سابجکت ما you با وجودی که ورب ما you are با وجودی که شما هستین چی؟ even though you are my friend با وجودی که شما دوستم هستین. درست شد؟ even though you are my friend باز یک کامه میتین دیگه جمله تان چی؟ even though you are my friend you باز سابجکت داریم نه؟ you باز فعل منفی. even though you are my friend با وجودی که شما دوستم هستین پس اینجا میتونیم منفی بگوییم you don't come to the party با وجودی که شما دوستم هستین شما در محفل نمیایین. پس تفاوت بین این جمله را نشان میده. میتونیم بگوییم که even though you are my friend با وجودی که شما دوستم هستین even though you are my friend با وجودی که شما دوستم هستین میتونیم بگوییم که you flee شما فرار میکنین from your promises از وعده هایتان فرار میکنین. یعنی برای ما وعده ها زیاد دادین اما فرار میکنین. so it is used to talk about difference. میتونین این در آخر استفاده کنین. مثلا میگن که he is my teacher او استادم است. باز آخر چی استفاده میکنیم؟ he is my teacher دا. باز یک کامه میتین he is my teacher دا با وجودی که استادم است he acts like a friend با وجودی که او استادم است مانند یک دوست رویه میکنه. ببینید you can use the at the middle of the sentence. دو را میتونین در وسط جمله هم استفاده کنین اما even though را نمیتونین.
You can use although as well. You cannot use even though. Even though should be used at the beginning and has a stronger feeling. Even though he is my teacher, با وجودی که او استاد ما است, he acts like a friend. او مانند یک دوست رویه میکنه. پس چی را نشان میده؟ تفاوته. میایم در despite و in spite of. پلاس چی؟ noun یا جرند باشه یا اسم باشه. مثلا he is my teacher though he acts like a friend. حالا یک جمله با این میگیم despite با وجودی despite poverty با وجود فقر despite poverty با وجود فقر با جای ایر بین قوس میگیریم با جای از شما هر اسم میتونین بیارین despite friendship با وجود دوستی با وجود جنگ despite war با وجود پول پیسه despite money. So you can use despite plus noun. Despite friendship با وجود دوستی. You didn't act on your promise. با وجود دوستی شما بالای وعده تان عمل نکردین. یک جمله دیگه میگیم که مردم افغانستان با وجود فقر چی میکنن؟ با تعلیم ارزش قائل هستند. پس اول میگیم که مردم افغانستان به تعلیم ارزش میتن. چه قسم باید بگیم؟ شما زمانها را فهمیدین نه؟ people of مردم کی کجا؟ people of Afghanistan مردم افغانستان value ارزش میدهند to education به چی ارزش میدهند؟ به تعلیم. people of Afghanistan value to education. و بعد از او با وجود چی؟ despite با وجودی despite چی؟ poverty با وجود فقر. despite با وجود ما نامیده poverty مستقیم یک noun آمد. در صورتی که شما though, although یا even though را استفاده میکنین بعد از این noun نمیه مستقیم چی میه ببینین؟ مثلا though I have money though people of Afghanistan faced to problems با وجودی که مردم افغانستان با مشکلات روبرو شدن یعنی یک خبر میه فاعل میه فعل میه. اما despite و in spite که استفاده میکنن in spite of مستقیم بعد از او با چی بیایه؟ بعد از او noun بیایه. despite teaching English با وجود تدریس انگلیسی in spite of friendship با وجود دوستی. despite و in spite of هر دوش یکی است. باید داشته باشین که در جمله بازی چینج نشه. مثلا تو گفتن نمیتونی که despite of تنها despite بعد از او poverty دیگه in spite of poverty هر دوش معنایش میشه با وجودی بعد از او چی؟ noun باشه. دیگه people of Afghanistan value to education despite poverty اینه میره میتونیم از طریق ای بگویم. ببینین مثلا میگیم که although با وجودی که people of Afghanistan با وجودی که مردم افغانستان faced روبرو شدن یا اینجا faced نمیگیم suffer استفاده میکنیم. suffer رنج میبرن. از چی رنج میبرن؟ from poverty از فقر رنج میبرن. باز یک کامه میتیم جمله ما را ادامه میتیم they آنها value ارزش میتن to به education. خب متوجه باشین دوستای عزیز اینجا شما فرق بین despite and spite of و although even though و do را باید بفهمین که چه قسم یک فرق داره. جمله اول که از in spite و despite استفاده کنیم people of Afghanistan value to education despite poverty. شما هر چیزی که میخواین یاد کنین ساختارش رو بفهمین یعنی شکلش رو بفهمین چه قسم یک فرمول میگیره. پس این چطور بفهمیم؟ despite بعد از despite باید مستقیم یک noun بیایه. چی بیایه؟ noun بیایه. فریز باشه جرند باشه مستقیم noun. despite poverty مردم افغانستان با وجود فقر و تعلیم ادامه میدهند. جمله پایینش although people of Afghanistan suffer from poverty با وجودی که مردم افغانستان از فقر رنج میبرند they value to education آنها به تعلیم ارزش قائل هستند. پس اینجا فرقش چی است؟ although خودش people of Afghanistan subject suffer verb شد from poverty complement شد. پس این یک clause است subject plus verb plus complement clause.
ما برای شما گفته بودم که any meaningful sentence in any tense can be called a main clause. هر جمله با معنی در هر زمان میتونه یک main clause باشه. پس people of Afghanistan suffer from poverty. مردم افغانستان از فقر رنج میبرن. این main clause است. این حال اگه ما این رو بگوییم که although people of Afghanistan suffer from poverty، با وجودی که مردم افغانستان از فقر رنج میبرن، دیگه ادامه ندم، جمله به معنا میشه. پس اینمی جمله ما که از اینجا تا اینجا ادامه پیدا میکنه، اینمی جمله را به نام adverb clause of contrast یاد میکنه. adverb clause of contrast یعنی چه قسم clause است؟ subordinating clause، clause فرعی است که به تنهایی معنا نمیده. جمله بعدی ما the value to education، آنها به تعلیم ارزش قائل هستند. این به تنهایی معنا میده the value to education. پس جمله بالا را ببینید people of Afghanistan value to education despite poverty، مردم افغانستان با وجود فقر به تعلیم ادامه ارزش میدن. although people of Afghanistan suffer from poverty، با وجودی که مردم افغانستان از فقر رنج میبرند they value to education، به تعلیم ارزش قائل هستند. فرقش چی است؟ فرق در ساختار است، فرق در گپ است، اما مفهوم یک گپ است. مثل که من میگم که من انگلیسی تدریس میکنم، فهمیدین گپا؟ بله. I teach English. حالا من میگم انگلیسی توسط ما تدریس میشود. حالا هم فهمیده نه؟ بازم اونم مفهوم است، اما ساختار فرق میکنه. من انگلیسی تدریس میکنم، انگلیسی توسط ما تدریس میشود. پس مردم افغانستان با وجود فقر به تعلیم ارزش قائل میشن. ای چی شد؟ despite plus poverty یعنی plus noun، مستقیم تنها یک اسم استفاده میکنین. اما در صورتی که although، even though و طور استفاده میکنین، بعد از اینا باید چی باشه؟ subjective verb. یعنی although people of Afghanistan suffer، although I'm a student، although you're a teacher، although I am in the class، با وجودی که من در صنف هستم، although you are at home، با وجودی که شما در خانه هستین، even though you are my brother، با وجودی که شما برادرم هستین، even though she is my sister، با وجودی که او خواهرم است، even though Afghanistan is independent، با وجودی که افغانستان چی است؟ مستقل است. به این شکل استفاده میکنیم. و در آخر کوتاه میگم while در درس قبلی گفته بودیم while یک معنیش در حالی که است، اما در حالی که whereas هم در حالی که میشه. فرقشان چی است؟ whereas در رایتینگ زمانی که مقاله تافل تاویک آیلتس نشر میکنین از whereas نوشته کنین و در محاوره while در حالی که معنا میده تفاوت نشان میده. یعنی این طرف شما همون زمان باشه subject plus verb plus complement، مثلا زمان اولساده، این طرف شما subject plus verb plus complement و در بین while باشه. مثلا برای شما گفته بودم I am a teacher، من یک استاد هستم. زمان اولساده while در حالی که you شما are a student، در حالی که شما یک شاگرد هستین. پس یک فرق است که من استاد شما شاگرد، شما استاد من شاگرد. I am a teacher while you are a student. زمانی که شما در رایتینگ مقاله تافل و آیلتس نوشته میکنین از بجای while whereas نوشته کنین که علمی میآید. while Afghanistan is a poor country، افغانستان یک کشور غریب است. while foreign countries are rich، در حالی که کشورهای خارجی پولدار هستند. خب شاگردای عزیز، ای بود درس امروز ما. میتونین یک مکس میکنیم که ای را یک نوت کنین، یک عکسش بگیرین. دیگه به خاطر مشکلات و سوالاتتان میتونین از طریق واتساپ، تلگرام ما به تماس شوین تا ما مشکلاتتان حل کنیم و به خاطر گروپ های درسی نیز میتونین با ما در تماس شوین. و کلاس چیزی است که شما باید زیاد تمرین کنین، زیاد جمله نوشته کنین و مطالعه کنین. استاد که تشریح میکنه او رو دوباره مورد مطالعه قرار بدین. در صورتی که سوال خلق میشه دوباره سوال کنین، اما بخشا برای شما دوباره گفته میشه. تا برنامه بعدی، خداحافظتان.